دختر پسرها میخوان عشق بازی میکنن، بوس و بغل و بالا. تا اینجاشو دیدم. واقعا هم واسه مامان من سخته، بنده خدا ببینید بخواد راه بره سخته. این دوستمون اهل تاجیکستانه. سلام علیکم. بخور نظرتو بگو. مامان میشه باشه فسنجون بذاری؟ میگه شک نکن. اینا بچه‌های تخس روسن. آدمی ازدواج کنی. اینا هم چون ایرانیان تا درخت سیب دیدن حمله کردن به درخت سیب. اینجا اونجا یکی میان عروسی میگیرن، گفتم لخ میشن، همه لباسا رو در میارن. اینجایی که من هستم بهش میگن ایزمایلوفسکایا. هم متروش هست، میتونید با مترو بیاید، هم حالا با ماشینتون. اسم بازار اینجا هست، مثل بازاره که از این ساختمان‌های خیلی قشنگ دور و برتون، شاید تو عکس‌ها دیدید. ببینید کلا دور و برش همش از این ساختمان‌هاست. هم میتونید بیاید اینجا خرید کنید. چیزای مثلا تعظیمی، هم واسه مثلا حالا برمیگردی سوغاتی و اینجا مثلا میتونید پیدا کنید و خیلی هم زیباست. میتونید عکسای خیلی خوبی بگیرید. معمولا میگم تو اینترنت سرچ کنید این بازار رو میبینید چه ساختمان‌های قشنگی دور و برمه. میتونید در اینجا دیدن کنید و منظور اومدید مسکو بی‌نصیب نشینه. اینجا یه عالمه غذاهای خوب هم هستش که میتونید بخورید. کباب و حالا اینجا میگن شاشلیک، مثلا مثل جوجه کباب و کباب بوقلمون و ببینید همینجا هستش که میتونید نوش جان کنید. زنای ایرانی عاشق خرید کردن دیگه. بعد الان ظهر 12 ظهر اومدیم، خیلی شلوغ و روز یک شنبه هم هست. بعد این بغل ساختمونا رو ببینید اینجا مشخصه، این بغلش بازار همینطوری همه چی دارن دیگه. مثلا نمیدونم واسه سوغاتی هر چی میخوایم بخرید دارن. بعد الان یه لاینش از این چیزای دست و بوم فروشی خیلی واسم جالب بود. توی مسکو شما زیاد نمیتونی بازار پیدا کنی. فکر کنم حالا اگه کسی میدونه توی کامنت ها بنویسه که بقیه هم استفاده کنن، ولی معمولا بازار ندارن اینجا. همه پاساژ و این چیزاست دیگه. مثلا مثل یه سری کشورها مثل تایلند پر از بازار و بازارچه است، ولی اینجا همچین چیزی نیست. تنها بازارش هم همینجاست فکر می‌کنم، چون من یه خورده گشتم. هست تا ببین ازبک‌ها، نمیدونم تاجیک‌ها یه سری بازارها دارن، ولی اینجوری نیست به این حالت. خیلی کوچیک و بازار میوه و سبزیجات و مواد غذایی اینا هستش. ولی بازار لباس و مثل خرید کردن حالا تو ایران هست، اینجا زیاد باب نیست. همه معمولا برند و پاساژ و این چیزاست. حالا منظور اگه اومدید اینجا می سر بزنید اگه دنبال بازارگردی هستید. معمولا شما من روسیه اینا چیزاییه که مثلا واسه سوغات خوبه. این دختر نواد چیزی که تو اینجا میخرن. یه سری چیزا از این عروسکا و نمیدونم حالا سفره و این چیزا رو که دستی درست میکنن، مثلا با دست یا طرف زحمت میکشه درست میکنه. اینا مثلا قیمت‌های یه ذره گرونتری داره. حالا مثلا کسی که از ایران میاد یه ذره واسش به صرفه نیست. مثلا حالا یه سفره رو مثلا طرف میگه 7000 تا 8000 تا، مثلا یه سری عروسکا از کوچیکه، ولی طرف میگه من با دست درست کردم مثلا 3000 تا. مثلا حالا الان تو این زمان میشه مثلا 3 میلیون تومان، یا دلار هم مثلا میشه 30 دلار، 40 دلار، 50 دلار. حالا همینطوری شروع میشه. کسی که از ایران مثلا بخواد بیاد اینجا داره خرید این چیزا بکنه، یه ذره سختشه دیگه، چون ماشاءالله ریال ایران انقدر ضعیفه دیگه، به توریست فشار میاد. طرف میاد فقط نگاه میکنه، مثلا میگه من همینو تو ایران میتونم بخرم انقدر. و شما میای مسافرت بعد این چیزا رو در نظر بگیرید دیگه، بعد پول خرج کنید. اینا از مثلا جای سوئیچی 50 روبل، مثلا 50 روبل میشه تقریبا 1 دلار، کمتر از 1 دلار میشه، نیم دلار، 1 دلار مثلا میشه 70 سنت دقیقاً. از این کلاهای یا از این مثل چی میگن اوورکوت‌های
پشمی که با پشم حیوانات درست میشن اینجا دارن. مثلا تو روسیه اینا خیلی چیزه دیگه، یعنی از روسیه کسی چیزی میدونه اینا رو به یادش میاره، مخصوصا این کلاهایی که اینجوری میذارن، همینه که پشت سر من از اونجا. بعد اینا هم واسه کلا سوغاتی و کادو خوبه. من مثلا میرم ایران بعضی وقتا از این کلاها میخرم، حالا واسه دوستانم اینا، معمولا خودشون هم میگن از اینا میخوام. این دوستمون اهل تاجیکستانه. سلام علیکم. سلام علیکم. اینجا کلاه فروشی داره، میگم پوست سمور دارم، هم روبا دارم، هم خرگوش. درسته؟ کدومش از همه گرونتره معمولا؟ سمور گرونتر. این هست ببینید. من یکی دو تا پرسیدم، مثلا $500 $400 همه قیمته دارن. $200 هم دارن، $20 هم دارن، $10 هم دارن، بستگی داره اون پوستی که انتخاب میکنید. امروز مادرم اینا رو آوردم یه پارکی هست توی مسکو، جنوب مسکوه، تقریبا نزدیک خونه ماست، مثلا یه 20 دقیقه فاصله داره با ماشین. اینجا یه پارک خیلی قدیمیه و یه سری کاخ و این چیزا اون ته هست. حالا میرم جلو خوب دیده میشه اینجا یا نه. کاخ مثلا پادشاها و نمیدونم از این چیزهای قدیمی بوده. بعد قدمت بالایی داره، فکر کنم مثلا 400 300 400 سال قدمت داره. خیلی هم خوشگل. این پارک خیلی بزرگیه و دریاچه داره، بزرگه. و یه چیزی که راجع به روسیه بهتون بگم، ببینید روسیه اکثر جاهای دیدنیش یعنی همش پارکه. یعنی مثلا شما باید به پارک ببینی، پارک‌های مختلف، یا مثلا کلیسا، بیشتر مثلا جای راه رفتنی و این چیزا داره. مثلا توی تایلند شما بری، مثلا خیلی جاها رو میتونی با موتور بری، خیلی مثلا راحته. حالا تایلند رو میگم چون مثلا من قبلا اونجا بودم، دوستای قدیمی میدونن قطعا. ولی مثلا اینجا فرقش اینه شما باید راه برید، یعنی مثلا واقعا هم واسه مامان من سخته، بنده خدا ببینید بخواد راه بره سختشه، چون کمردرد دیگه سن میره بالا، میدونید دیگه، کمردرد و زانو درد و زانوش هم عمل کرده اخیراً 6 7 ماه پیش. ولی در کل یه خورده سخته واسش زیاد راه بره، مثلا هر چند دقیقه باید بشینیم یه استراحتی کنه دوباره ادامه مسیر رو بره. حالا جلوتر پارک رو بهتون نشون میدم. این دریاچه عالم هم اردک و این چیزا هست. این اردک هایی که تو ایران بود همه رو کباب کرده بودن. این آبشاری که پشت سر منه خیلی قشنگه، هی عوض میشه، به جهت‌های مختلف آب میزنه، خیلی زیباست. الان تقریبا ظهره، ساعت هم بهتون بگم ساعت 1 بعد از ظهره. بعد خیلی هم تقریبا گرمه، ولی روسا تو این ساعت عاشق بیرون اومدن، یعنی تو آفتاب، یعنی کل سال میمونن که تابستون بشه تو همین ساعت بیان بیرون. ولی من از گرما فراریم، خیلی خوشم نمیاد. یک کلیسای خیلی معروف هستش اینجا که کلا همیشه شما بیان یه عروسیماد اینجا هست، دارن عروسی میکنن. پشت سر منم یه عروسیماد هستن، اومدن اینجا عکس برداری و میان اینجا حالا مراسم ازدواجشون رو برگزار میکنن و خیلی ها میان. مثلا من دیروز که میخواستم بیام اینجا به یکی از شاگردام گفتم، خانومه مثلا گفتش که آره منم اینجا ازدواج کردم، یعنی اومدیم اینجا مراسم گرفتیم. نمیدونم همون داستان عقد و ایناشون احتمالاً اینجا انجام میدن، خطبه عقد رو اینجا میخونن. اینجا از این چیزا دارن، از این خانوما وایساده. کجا رفت؟ نه، از این دکا هستش، میتونید بساط کرده آب میوه و بستنی و این چیزا میفروشه، چون گرمه. یا آب میوه گرفتم نمیدونم چیه، واسه مادر گله نمیدونم، بعد که بخورن خنک شن دیگه. من نمیخورم آب میوه، این چیزا نمیخورم، میدونید چرا دیگه. فقط مرغ و برنج. این ساختمان قدیمی رو ببینید پشت سر من، خیلی قدیمیه. توش الان به صورت موزه است دیگه، ولی مثلا میشه بری ببینی، ولی
یه سری جاهاشو نرده میذارن، شما نمیتونی بری ببینی چون خیلی قدیمیه، احتمال آسیب زدن بهش بالاست. و مثلا جالبیش اینه این همه سال پیش مثلا 300 400 500 دقیقا نمیدونم قیمتش چقدره، یه محله‌ای بود اینجا دیگه، فکر کنم پادشاهی هم چی اینجا زندگی می‌کرد. بعد همچین ساختمون رو ساختن، منظورم میگه چقدر زیباست. زیبایی‌های این ساختمونا رو ببینید. اینجا اونجا یکی میان عروسی میگیرن گفتم. اینم این قسمته. این ساختمونه همون جایی که میان معمولا عروس دامادا چیز میکنن. ببینید اونجا هم نشستن، حالا بعدش میان کنار این ساختمونه عکس و فیلمشون رو میگیرن دیگه. جای قشنگی هم هست، حال میده ازدواج کنی. یه دفعه تو این هوای خوب داره بارون میگیره، داره بارون میاد و هم دارن فرار میکنن. دارن میرن سمت خونه. اینجا اون کلیسا هست. مادر منم خسته شده، مامان میگه بریم. مامان من اینجوریه، میاد یکم راه میاد، من گفتم 4-5 دقیقه بعد داره بشینه، من هر جا میبرمش اولش تو خونه است، تو خونه هم نمیتونه بمونه، میگه بریم بیرون دور بزنیم، همیشه خونه ایم. من اول از سر کار هی مثلا شاگردامو کنسل میکنم، میارمشون بیرون، تا میریم بیرون هر جا میریم 10 دقیقه بعد، یعنی تا رسیدیم 5 قدم راه رفتیم میگه بس دیگه اومدیم چیکار کنیم بریم خونه. بارون گرفت، بذار برم اینجا چیز بگیرم، پناه بگیرم. اینجا از این اردک‌ها هست، خیلی خوشگلن. پایین می‌بینید قهوه‌ایه، اردک‌های خاصیه. ما هم شمالیم دیگه. مامانم میگم مامان میشه باشه فسنجون بذاری، میگه شک نکن، یه دونه‌شو ببری یک فسنجونی بار میذارم. تو ایران همه حیواناتو میخورن. توی شمال رسمه که فسنجون با گوشت اردک خیلی چیزه، شمالی ها میخورن. حالا من خودم شخصا دوست ندارم ولی تو شمال این خیلی زیاده، مثلا خیلی دوست دارم. من امروز مادر و خواهرم آوردم یک کلیسایی توی مسکو، حالا جلو بهتون نشون میدم. دور و برش هم یه پارک جنگلی خیلی معروفه و پر از درخت سیبه. آبجی سیبتو نشون بده. اینا هم چون ایرانیان تا درخت سیب دیدن حمله کردن به درخت سیب، میگم بابا نکنید. و یه چند تا سیب کندن رو دارم میخوریم، داریم میریم سمت کلیسا. بذار پشت سرم نشونتون بدم تو دوربین تا برسیم اونجا. ببینید هم دیده میشه از اون ته یا نه. یه کلیسای خیلی قشنگه. فقط چیز جالب واسه من اینه پر از درخت سیبه. گیلاس کدومه؟ نمیدونم. میگه درخت گیلاس. آره اینا اون سبز کوچیکه. راست میگی. اینا ماما اینم گیلاسه، بالاش داره. جاتون خالی. این سیبا رو ببینید. خلاصه ما رو قانع کردن یه سیب بخوریم. سیب دزدی منظورم بود. این ترش مزه است. خیلی ترشه. اون بچه ببین از اون بزرگاشو کن. پسر بچه اینا بچه های تخس روسن، میرن بالای درخت اون بزرگاشو میکنن. انقدر درخت سیب زیاده ببینی هیچان توجه نمی کنه، هر چقدر بکنی همه هم پر سیب رو درخته، هیچی توجه نمی کنه. یه چیز جالب، یه سری میان، حالا نمیخوام من نزدیک خیلی نشون بدم، اونجا خوابیدن دخترها رو میبینید، اونور هست اونجا هست، لخت میشن همه لباسا رو در میارن آفتاب میگیرن. اونور هم لای درخت ها اون دیده میشه یا نه نمیخوام مستقیم فیلم بگیرم،
دختر پسرها میخوان عشق بازی میکنن، بوس و بغل و حالا تا اینجا شو دیدم. بغل کلیسا، حالا تو بغل مسجد رد چی یه حرف بزنی میگن ای زبونتو گاز بگیر فلان کن میری جهنم، اینا نکن. بغل کلیسا هم لخ خوابیدن دارن آفتاب میگیرن. اینجا جلوی ورودی همین کلیسا هست. بعد یه عالمه سرباز و از این کادریا دارن اینجا رد میشن. بذار نشونتون بدم، نمیدونم ولی اسمشون چیه. فکر کنم میخوان اینا رو بفرستن جنگ، میان حالا یه زیارتی چیزی میکنن قبلش بعد میرن. همه با دوست دختراشون، زنشون، خانواده‌شون اومدن. فکر کنم اینجا حالا میان حالا یه چی میگن، یه دعایی چیزی میکنن بعد اعزام میشن واسه جنگ. مرز اوکراین ان شاءالله همشون سالم برگردن میشه خانواده‌شون. مامان من داره واسهشون دعا میکنه. اونجا 5 تن و نمیدونم خدا و پیغمبر همه رو کشید وسط که میگه ان شاءالله برن سالم برگردن. بعد واقعا هم جوونم، فکر کنم مثلا 20 سالشون هم نمیشه. آدم میبینه هم به جرأتشون هم به جسارتشون افتخار میکنه دیگه. جوونا دارن میرن، حالا مثلا آدمایی که مثل من، مثل حالا افراد دیگه اینجا زندگی میکنن، واسه ما دارن میرن بجنگن که حالا دیگه حق و ناحقش و هر کی چیزی داره، من به اونش کاری ندارم. منظور داریم از سرزمینشون دفاع کنن که ماهایی که اینجا زندگی میکنیم تو آرامش باشیم. اینم کلیسای که گفتم رسیدم نزدیکش. حالا ببینم اگه بشه برم توش، بعد داخلش هم ویدیو میگیرم. اینم اینجاست. اون پایینم میبینید یه رودخونه زیبای ویوی خیلی خفن اون پایینه. در کلیسای بسته است، نمیدونم چرا نمیشه بری توش. نمیاد بیرون. بعد ببینید یه کلیسای سفید خیلی قشنگه. اینجا یه در داره. بذار دقیقه برم ببینم این به کدوم سمت میره. بیایم بریم اینور ببینیم چی داره اینجا. مادر طبق معمول خسته است، نشسته. چقدر درد بدیه، سنت میره بالا، کمر درد و پا درد اذیتت میکنه دیگه. یعنی بنده خدا من میفهم دلش میخواد هی بره مثلا همه جا رو ببینه، یه 100 متر میره خسته میشه، کمرش درد میگیرمش، بعد بشینه. هیچ وسیله‌ای هم پیدا نمی‌کنی مثلا سوارش کنی. اسکوتر اینا هستش ولی خب نمیتونه اسکوتر سوارش با این سنش. چون فکر کنم این پارک و این چیزاست. اینجا از این یخ‌در بهشتا دارن. مثلا یخ‌در بهشت ایران واقعا هم الان میچسبه چون گرمه. البته من خودم که نمیخورم، واسه خانواده گرفتم. من آب میخورم. آب میخوریم مست میشیم. چه برسه یخ‌در بهشت. این آب واسه منه تا یخ‌در بهشت حاضر شه. Спасибо. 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 بدم اینا رو به مادر. آبجی بینو بگی. من نمیخورم این چیزا رو ولی میخوام یه کوچولو تست کنم ببینم چی هست با یخ‌در بهشت ایران. چقدر سرده. با خود نظرتو بگو. خوشمزه است؟ مثل توت فرنگیه دقیقا. خوشمزه است ولی آب. میکروفونم از دستم افتاد، میخوایم برگردیم. نمیدونم الان کار میکنه یا نه. حالا الان مشخص میشه دیگه از صدام. بانم‌های زیبایی رد میشه. چند تا هم دارن اینجا برای درخت عکس میگیرن. ببین دخترای زیبای روس.
موقع خداحافظی تا چند دقیقه دیگه فرودگاهیم. مامانم اینا میخوام برگردن، 2 هفته اینجا بودن، بعد الان پرواز دارن، اومدیم فرودگاه، میخوام ببرمشون کارت پرواز بگیرن و یه برگردن ایران. 2 هفته مثل باد گذشت. منم در همین حد تونستم ویدیو بگیرم دیگه. به هر حال خانواده هست، سر آدم شلوغه، یه جایی هم نمیشد ویدیو بگیری، شرایط نبود. امیدوارم تا همینجا لذت برده باشید. برم کاراشونو بکنم و برن دیگه. این همه بارم خریدن که با خودشون ببرن. اینجا ترازوه، میخوام این بارا رو، چمدونا رو وزن کنم. فکر کنم اضافه بار داره. تو خونه از این ترازو دستی داشتیم ولی دقیق وزن نکردی. میخوام یه بار اینجا چک کنم ببینم چقدره. دقیقاً گفتم 20 کیلو 19 کیلو. این 19 اینم 22 کیلوه. آره کلی فضا داره. 11 کیلو تو این میتونی بزنی، 8 کیلو هم اینجا داره. اینم 11-12 کیلو. اینم 6 تا. اونا نه. خب وایسادیم اینجا که کارت پرواز رو بگیریم. پروازشون هم ماهان ایرانی خوبه دیگه. رفتن واسه بنده خدا راحت تره، چون اگه پرواز خارجی باشه یه ذره سخت. اینا هم زبونشون اصلا ضعیفه، بعد خورده به دردسر میخورن. این زبونشون بلد نیستن. کارت پروازشون رو گرفتم و دیگه از این دره دیگه من نمیتونم برم تو دیگه، باید برن. و 2 هفته خیلی خوب بود، خیلی جا رفتیم، گشتیم، دور زدیم. مادرم بیا عالمه غذای خوب درست کرد واسم. خیلی جاتون خالی. اگه دوستانی که تو خارج هستن این حس رو درک میکنن. خانواده‌ات میاد، هم خوشحالی، هم سری غذاهای ایرانی مخصوصا مادرت درست کنه، خیلی لذت بخشه. الان دارن میرن دیگه، دلم واسهشون تنگ میشه. امیدوارم اگه خارجی این حس رو همتون تجربه کنید. مواظب خودتون باشین. یه خداحافظی با دوستای من بکنید. خب خانواده رفتن و حالا من دیگه نمیخوام فیلم هندی بازی در بیارم. گریه زاری اهل این کارا نیستم. یعنی خیلی آدم احساسی هستم ولی معمولا تو این شرایط خودمو کنترل میکنم. زیاد تو بحر این داستانا نمیرم. کلا از خداحافظی کردن خیلی خوشم نمیاد. حتی خداحافظی‌های کوتاه خیلی خوشم نمیاد. یا معمولا سعی میکنم یه دفعه برم، مثلا میرم بعد یه مسیج میدم من رفتم. یا مثلا اگه من بخوام حالا یه جایی نمیشه بخوام خداحافظی کنم، سعی میکنم یه جوری خداحافظی کنم که زیاد احساسی نشه دیگه. بعد خانواده منم خیلی آدمای احساسی هن، با هم وابسته ایم. بعد به خاطر همین دیگه اصلا بریم تو احساس، بعد بشینیم یه رو اول با هم گریه کنیم، بعد چیز بشه، بعد خداحافظی کنیم. گفتم دیگه برید دیگه، خداحافظ. حالا بهم خبر بدید. امیدوارم شما از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه حال کردید یه لایک، کامنت، یه چیزی بذارید منم یه انرژی بگیرم. سعی میکنم بیشتر اکتیو باشم. میدونم خیلیاتون لطف کردین، بهم پیام دادین که ویدیو بذار و این داستانا. همون سعی میکنم. دوستتون دارم. تو ویدیو بعد میبینم تو. خداحافظ.